أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه نستغفره ونتوكل عليه. والحمد لله الذي هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. ثم الصلاة والسلام على البشير النظير والسراج المنير، سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين بالقاسم مصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين، ولا سيما على الثاني عشر الحجة المنتظر بقية الله، روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء، واللعنة الدائمة على أعدائهم أعداء الله من الآن إلى يوم لقاء الله. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: بسم الله الرحمن الرحيم: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. صلوات. پروردگار عالم را شکرگزار شسته که یک دفعه باز مو شما را ای توفیق را طاقت کی بایی در مجلس عزاداری ابا عبدالله الحسین علیه السلام شرکت کنی. موضوع سخن از مو مسائل ازدواج زندگی بود و بحث را آغاز کردی از اهمیت ازدواج که من دین اسلام ازدواج ولی چقدر تاکید شده و چقدر اهمیت داره. و از بعد این تاپیک را گفتم ما خلاصه پس نه دو جلسه را مگم تا در ذهن جوانها باشه که به هر حال بحث از کجا شروع شده. از بعد ما دی گفته که اسلام چقدر امو ضرورت های انسان را، خصوصیات و کوالیتیز انسان را مد نظر اشته، ای مقدس امر را و ای بسیار پاک امر را برای انسان ها مشخص کرده و معین کرده. خب دیشب بحث از مو رسید در این جایی که ای چطور ضرورت های انسان را پورا مونه، ای چی فواید داره از لحاظ مختلف ضرورت ها و نیاز هایی که انسان من وجود چی است. پروردگار عالم کدام نیازها را مد نظر اشته که ای امر را واجب قرار داده، ای امر را بسیار بلش تاکید کرده تا ای امر و ای کار مختلف نیازها و ضرورت های انسان را پورا مونه. خب دیشب تاپیکی که ما دیسکس کردی گفتی که یک از نیازها و ضرورت های انسان نیازها و ضرورت های جسمانی است که یک بسیار مهم حصه ضرورت جسمانی انسان را ای ازدواج چیکار مونه پورا مونه. نمیله انسان از او حواله کمبودی داشته باشه و اگر از این حواله جسمانی انسان کمبودی داشته باشه من زندگی خو نمیتونه یک خوب بنده خدا و یک خوب عبد خدا تیار شونه. چون در این راه بندگی مو اهل بیت را مینگرنی که هم بله روح تاکید مونه هم بله بدن تاکید مونه، بله اردویشی باید هماهنگ باشه، اردویشی باید منی خو رابطهشی در صحیح انداز کسته برقرار شونه. امشب بعض از دیگر ضرورت های بدن انسان وجود انسان را پیش منی که مای توغ منی و بررسی منی که ازدواج چطور او ضرورت های دیگه انسان را چطور پورا منه و برطرف منه. دیگه قبل از اینکه بحث را آغاز کنی یک صلوات بخوان بر محمد و آل محمد. یک از ضرورت های دیگه انسان که غیر از جسم است، انسان مختلف ضرورت ها داره
آیت ها و روایت ها از مختلف انگلا مختلف ضرورت ها انسان را بیان کرده. یک از دیگر ضرورت ها زندگی اجتماعی است که انسان را پروردگار عالم چطور دیزاین کرده. انسان را پروردگار عالم او رنگ دیزاین کرده که انسان برای اجتماع فیت است. وقتی ما تاریخ انسانیت را باید توخنی منی هر دور مور تاریخ ای گواهی را میده که انسان ها اکثریت چی در کجا زندگی مکده؟ منی اجتماع زندگی مکده. منی تاریخ بسیار کم تر آدم ها میلاو مشته که در غارها رفته باشه زندگی کرده باشه، تنها و تک تنها زندگی کرده باشه، دانه انگوش شمار. اکثریت انسان ها منی اجتماع ها زندگی مکده و خود از دلیل بر ازی است که انسان یک موجود اجتماعی است. پروردگار عالم منی قرآن میگه یا ایها الناس انا خلقناکم من ذکر و انثى وجعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند الله اتقاکم. پروردگار عالم میگه ای انسان ها شما توخین شما را دو جنس تیار کردی، یک مذکر تیار کردی و یک مؤنث تیار کردی. این مذکر مؤنث کی شما تیار کردی چیکار کردی؟ شما را منی مختلف گروه ها تقسیم کردی. شما را منی مختلف گروه های اجتماعی شما را چیکار کردی؟ تقسیم کردی. و این تقسیم برای چی است؟ این تقسیم برای ازی است که شما شناخت و پہچان کراو کنی. این تقسیم برای ازی نیه که تو بایی بگی مو خلاصه بالاتر استه، موز دیگه کده بهتر استه، موز دیگه کده فوقیت داره، مثلا آزرا بله دیگه فوقیت داره، یا مثلا عرب ها بله عجم ها فوقیت داره. اسلام هم ده زیرا بی ازی گوهر زده. اسلامی گوهر من اجتماعی، من اجتماعیت با کلی قبول نداره که یک آدم باید نسل خوره، یک آدم باید قوم خوره، یک آدم باید قبیله خور در روخ دیگه بکشه که مو اینتر استه مو شما کده بالتر استه. پیش پروردگار عالم برایزی که ای شبهه‌ای که ایجاد مشنه که مردم باید بگه بایی مورا خب پروردگار عالم قبیله قبیله قرار داده. چون بعضی وقت اونایی که زیاد قوم پرست استمنیزمو زیاد ناری قوم دوستی رمیز نه دیگه با موگه مایا موگه بایی قرآن گفته که مو شما را قبیله قبیله تیار کردی، قرآن گفته مو شما را مختلف طایفه ها تیار کردی، دیگه شما ما این خلافی طایفه خلاصه گپ میزنید. قرآن وقتی مایا موگه مو شما را طایفه و مختلف گروه ها تیار کرده از بعد پیش پروردگار عالم ما ایرام موگه که ان اکرمکم عند الله اتقاکم. تو خی طایفه شم ای گروهی شما ای قبیله شما باعث نشنه که شما را در فخر مبتلا کنه. و متاسفانه امروز ما در مسائل اجتماعی بعض وقت مینگرنی که بعضی آدم ها از قصد میخواه که این مسائل بال باشه. این مسائل واقعا بال چونه، این مسائل شکل بگیره. چرا؟ چون منیزی شیطان بسیار خوش است. جایی که تفرقه باشه شیطان دیگه اونجا ناچمونه از خوشحالی. چرا؟ چون ده فایده شیطان است. هر جایی که اتحاد و اتفاق باشه شیطان اونجا کمرش میدان مشته. اما هر جای تفرقه است بعضی نادان ها را مینگرنه که در مختلف مسائل اجتماعی متاسفانه میره گبی تفرقه را میزنه. یک جای مایا برحال آزرا و غیر آزرا منه، یک جای مایا علمدار رود بروری والا منه، یک جای مایا کویتگی و افغانستان والا منه، یک جای مایا استرالیا و پاکستان والا چیکار منه اینا مایا تفرقه در تفرقه میندازنه. این خلاف دین است. برحال مو اگر آزرا است فرض کیا غیر آزرا است هر قومی که باشه فرق نمونه. مهم برای از مو چی است؟ مهم معیاری که مهم است و باید تقوای الهی باشه که پروردگار عالم اینجا حکم میده. در واضح انداز بیان منه که باید تو از کدام قبیله است، از کدام طایفه است، از کدام قوم است. این مهم نیست. مهمی است که تو پیش پروردگار عالم چقدر بندگی پروردگار عالم روانی. مثلا دمزیر ریسنت مسئله شما توخین امی مسئله روز عاشورا که گلستان تاون فرض کو گیت شی بند بوده. خب اوالار چی بوده؟ مخالفین یک گبا مگه اونایی که به هر حال مدافعین است اونا دیگه گبای مگه ما دزو مثلا نمیخوایم میگو قضاوت از خود خور بگم که ما نظر از ما چی است، نمیخوایم قطع نظر از او به هر حال باید اونایی که ای کار را کده اونا باید موقف خو باید بوده که به این رنگ است این رنگ بوده چی بوده چی نبوده. ما البته از طرف از خود کوشش کردم ریسرچ کنم تحقیق کنم لیکن ما نظر از خود فعلا لذی والا نمیگم. اما بعضی نادانه ما چیکار منه کوشش منه منیزی مسئله آزرا و غیر آزرا مسئله شی بیندازنه که بایی آزرا و غیر آزرا اینی رنگ کوشش نه چیکار کنه اینی مسئله رو بال کنه. خب واقعا می آزرا و غیر آزرا د فایده اس کی است؟ د فایده دشمنای دین دیگه، د فایده اونایی که خیر دین را نمیخواه، خیر مکتب تشیع را نمیخواه، خیر اسلام را نمیخواه، اونا بریز نه بسیار
فایده است ای گپ که بیا اینا رو چیکار کو، اینا را تقسیم در تقسیم کو. مو طاقت از مو چیز است؟ طاقت از مو ایمان و مؤمنین است. طاقت از مو ایمان و مؤمنین است. مو باید منسجم بشی. مو نزدیک شده رایسته در ظهور آقا امام زمان علیه السلام. اللهم صل علی محمد. یک از شرط های لازم و ضروری برای ظهور چی است که مؤمنین باید هماهنگ باشه. مؤمنین باید از لحاظ قلبی و دلی نزدیک باشه. هر چقدر ایگو کس کوشش منه، خب بسیاریش شاید نادانسته شونه، بسیاریش شاید واقعا توجه نداره که گابی از مو باعث مشنه که پورا یک سیستم دیسترب کنه. ما در اشرای اول هم گفتم، بعضی شماها در اشرای اول بودین، ما گفتم شما تو که نظام عالم این رنگ نظام است که اگر مو یک چیز را شور بدی یک چیز شور نمخوره، پورا سیستم شور مخوره. مثلا ما یعنی گلاس که اینجا میلوم ما اینج خالی میگرم خالی گلاس اشته مشنه، اما خالی اینج گلاس اشته نمشنه. او شور خوردویزی هوا را جایش شور خوردویش بدلی منه. ای که ما هم گلاس را اینج میلوم یک ضربه بلنزی وارد مشنه، ضربه که بلنزی وارد مشنه بلنزی وارد مشنه، هرچند د لیکن اینا کدیک دی خو رب داره، هماهنگ است. تو که مای من یک مسئله میخوای او مسئله را فرض کن رایش بگیری، از رای غلط اگر وارد شدی چیکار منی؟ یک جای دیگر میزنی زخمی منی. مثل ساینس و تکنولوژی امروز یک جای را میخوای جور کنه 50 جای دیگر میگیره چیکار منه؟ خراب منه. یک ناجوری میخوای علاج کنه 20 جای دیگه بدن را دمیج منه. تو انتی بایوتیک میده که بگیری نی فرض کن ناجوری رو خوب منه. و انتی بایوتیک ناجوری خوب منه چیکار منه؟ گردای تو را متاثر منه. نظامی عالم اینی رنگ است. امزو خاطر واقعا برای چی قدر تاکید شده مگه المؤمنو کیس. اهل بیت گفتم مؤمن باید زیرک باشه، مؤمن باید هوشیار باشه، قدم هایش حساب کتاب شده باشه. مو جای افسوسی است که مو فضایل اهل بیت را گوش میدیم، اما او فضایل اهل بیت معنی مغزای مو جای نمیگیره. او فضایل اهل بیت ویژن از مور کلیر نمونه، خالی واوای از مور بور منه قصه ختم میشه. سوچ نمونه که یاری فضیلت اهل بیت کی بیان شده ای در کجا بریز یک درسگاه تیار میشه، در کجای زندگی از نه درد مخره. امام علی علیه السلام فرض کن دزو میدان جنگ مایا شمشیر کاری منه تلوار در خلاف دشمنای دین استعمال منه. خب تاریخ بده تیر شده ای در کجای زندگی از ما مخره. ای فضیلت مولا، ای فضایل مولا در کجای زندگی از ما در درد مخره. این ما باید بیشتر فکر کنی. مولا علی علیه السلام آیا مگه بایی مالک اشتر است ظاهرا ما مولا رو مگه مولا تو این قز نفر کشته، ما است یک دو نفر کمتر موست تو خلاصه 19-20 فرق است. ورزی که به نظر زو اخه نمیتمایدی مگه موست مولا در جنگ 19-20 کشته. تو چطور آدم تربیت کرده که خلاصه اینی رنگ استوری ما کارنامه انجام میده. مولا مگه درست است حساب ظاهر 19-20 فرق است. مگه ما هر نفر که ما گردن چیز دوم تا آفت نسل زور توخ کده بند منیزی آفت نسل اگو مؤمن خبر نمشنه. اگر من گرنیدم منیزو آفت نسل زو اگو مؤمن باشه ما اور نمیزدم مولا مگه. اما توی کار نکدی. خب ولی نکته ای که منیزی فضیلت پوشیده است چی است؟ که مؤمن باید کارهای چی حساب کتاب شده باشه. یک گبه که میخوای بزنه تا آخر گب را حداقل در مطابق ظرفیت انسانی خود سوچ کده و گب بگه. چه قسم مصیبت ها، چه قسم بدبختی ها است از خاطر چی؟ از خاطر کوتا فکری از ما پیش مای. نتیجه کار را سوچ نمونی. آخر کار را سوچ نمونی که یاری کار از ما ممکنه چی کار کنه؟ در پیش پای از ما ایگو ضرر مر معلوم نیده، ممکنه 5 کار بعد کستا ایگو ضرر را وارد کنه. اور اصلا مو سوچ نمونی. امزو خاطر مینگر نکی رنگا بدبخت استی. میخوای قاش را جور کنی چی کار منی؟ چی ما را میزنی؟ کور منی. در ایرانی یک مثال است مگه میخواست قاش جور کنه چیم را زد کور کرد. دیگه او کی قز مهم نیه، یک چیزی مهم را از خاطر ازو مو میگیری دمیج منی. این رنگا واقعا باید نباشی. مومنا باید هوشیار باشه، زیرک باشه. باید حساب کتاب شده برنامه ریزی کنه. یک گبر که تو میگی اگر میخوای یک مسئله رایش بگیری چیکار کو؟ تو کو ایتر نشنه که این مسئله میخوای رایش بگیری 20 مسئله دیگر از بعد باید مردم بیش نکی جمع کنه. باز در ایرانی یک مثال هستم که بعض اوقات یک بیوقوف مایه یک سنگ را منی چا میندازنه که 100 دانه آدم عاقل و سنگ را از منی چا بور نمیتنه. اینی رنگ نشنیمو که در حساب از خود که ما بسیار خوب کار منم، ما ذمہ داری خور انجام میدم و وظیفه خور انجام میدم، ملت را و مکتب دیگه تا شر گرفتار منی از بعد بزور جمع نمیتنی. از او خاطر واقعا باید مؤمن چی باشه؟ هوشیار باشه. مؤمن باید کیس باشه.
زیرک باید باشه، حساب و کتاب شده باید کارهای خود انجام میده. اگر حساب کتاب شده انجام نداد چیکار میشنه؟ میگره واقعا دیمیج مونه، میگره دیمیج مونه. مثل بعضی آدم هست دیگه، بعضی آدم هست فرض کو یک دختر بد حجاب است اور میخوای طرف حجاب دعوت کنه، چیکار؟ به عزت کده ور دعوت کنه، تو مرگ بیده خاک د سر توی رنگا سر خلوچ کده برگده او د 100 سال دیگه طرف حجاب نمای کده زیگاب تو ایده حساب از خود بسیار امر بی معروف مونه درو یادم د حساب از خود بسیار کلان کرامات مونه مگه ما نه تو به حجابی را رایش گرفتم، تو به حجابی رایش نگرفته، تو آدم را منه خلاصه سمندر به حجابی مزید شرکت سر شر غوټه کده کده ذکر مزید سر زور غوټه کده. لہذا انسان باید چی باشه؟ انسان باید بیدار باشه، زیرک باشه. و خصوصا عالمی ریسنت واقعی چیزا را امی مسئله روز عاشورا والا گیت گلستان ټاون والا بعض آدم تا کی شنید چیکار کرد؟ گاډ ډول زدور شروع کرد. تا کی شنید گاډ ډول زدور شروع کرد. بابا تو برو دقیق ریسرچ وکړو، یک تحقیق وکړو که عالمی مسئله جړ شي چطور بده. عالمی مسئله کی د ظاهر می رنگ معلوم میده، آیا می رنگ بوده هم یا نبوده؟ خب من تاریخ اسلام و مثال ها زیاد داشته. آیه نبأ یک بسیار مشهور آیت است. پروردگار عالم من قرآن مگه که وقتی ایگو کس ایگو فاسق گرستو خبر آورد خبرش تصدیق نکو، فورا خبرش چیکار کو؟ بور بلش تحقیق کو، فتبینو بور ریسرچ کو، بور مسئله را برای واضح کو. و مسئله وقتی واضح شد فهمیده شد من از این مسئله حق و باطل چی است، از او بعد یک قدم بال کو، از او بعد یک قدم بال کو تاکي تر نشنه از خاطر جذباتی بودن تو یا خبر را میشنوی جذباتی میشنی بلش یک گپ موگی از بعد شرش ممنی که ما چری گبره گفتم، چری گبر گفتم. لہذا موگر آیتای قرآن را کچی نزدیک بشی بلش تفکر و تدبر کنی بلش فکر کنی باور کنی قرآن زندگی های انسان بدلی منه. مو واقعا چقدر جفا منی بلیز قرآن که حداقل اگر مو بیتنی روزی یک آیت را روزی یک آیت را این ټیبلیټ از ما منیش یک اپ قرآنی است. اپ قرآنش قرآن ترجمه ترتیل است، ترجمهش است. یک فانکشن کی داره روز یک آیت بری تو بلی اسکرین تو مایرا رندم هم از منی مختلف آیت آیت را چوز ونه مایرا روی بروی اسکرین تو میندازم. منی هر اپ تقریبا منی هر موبایلی فانکشن است از این اپ است. امیرا اینیبل کن او آیت که روی برویش مایرا 5 منت وری زیادم نه یک 5 منت وری بیش نیار می آیت چی مگه امی آیت ترجمهش بخوانین امی آیت برای زندگی از ما چی پیغام داره. ما چطور میتونم زی آیت زندگی خورا منیش یک تبدیلی بیرون ولو نیم فیصد تبدیلی باشه ولو 1% تبدیلی باشه اما از این آیت ما چطور میتونم چینج بیرون منی زندگی خو باور کن بسیار برکات میره بسیار برکات میره. بعض وقت بعضی آدما بریز مو اعتراض منه که دینی که شما این قدر ایر مقدس ساختین دینی که این قدر شما ایر بال بردین این دین اگر خیر میداشت مسلمانا را خیر دلجی مکدک. دیگه جواب از مو روشن است که بایی مسلمانا است که دین را از خیرش صحیح استفاده نمونه. این مسلمانا است که رفته یک آیت قرآن را در یک روز نمیخوانه که برایش فکر و تدبر و تفکر کنه. دیگه این آیت و این آیت ها و این اسلام که ډنډه خو انسان را گرفته بال نموره که فرشته باشه چیتر د دیرش باشه اگر ایگو کس ایگو غلطی که سبده کنه شده شور خوردو نیله. این آیت این آیت ها و اسلام که اراده و اختیار تو تور میخوای ترقی بیده. اگر ضربی ډنډه مود پروردگار از روز اول ډنډه رحم کده از روز اول آتش جهنم روی بروی انسان اشکار مکد خونجی انسان استرش هم که آتش روی بروی خمینگرنید کار را نمکد. برای چی مگه الذین یؤمنون بالغیب تو باید بلی غیب باور کنی کری اراده و اختیار خو باور کنی بلی ازی آیت ها باور کنی بلی ازی آیت ها. دیگه یک آیت میتونه واقعا من زندگی انسان مشکل کشا تیار شده راه گشا تیار شده برای زندگی انسان همون تا که برای فضیل ابن عیاض یک آیت چیکار شد مشکل کشا تیار شد برش زندگیش را اونو طرف رایی بود زندگیش گرفت اونو طرف رایی کرد طرف جهنم رایی بود یک آیت گرفت شد طرفی بهشت بردک شد. لذا این آیت های قرآن بسیار تاثیر داره. خب یک از ضرورت های انسان چی است؟ زندگی اجتماعی است که پروردگار عالم انسان را او رنگ خلق کرده که انسان منی اجتماع زندگی کنه. بسیاری از صلاحیت های انسان منی اجتماع شکوفا مشنه. ابزو خاطر شما دین را باین احکامات چی توخین دین مگه یک آدم اگر دمنه فرد خو نمازی شب خان باشه منی فردی زندگی خو
نمازی خلاصه اولی وقت خان باشه، قرآن خان باشه. منی اجتماع هم د صحیح ذمه داری خود انجام نده چندانی ارزش نداره فردی کارهای ازو. چرا؟ چون این اجتماع مثلا این کوشش منه که چیکار شونه د تنهایی خوششته که از خود خو موگه که ما طرف نامهرم توغ نمونم تو طرف نامهرم توغ نمونم. من اجتماع اجبور نموشنه که نامهرم که روی دو روی شونه از بعد بفهمه که واقعا توغ مونه یا نمونه، توغ مونه یا نمونه و زبات فهمیده مشنه که تو طرف نامهرم توغ مونی یا نمونی. اگر تو در خانه ششته باشی ما گناه نمونم، ما گناه نمونم، نه غیبت بسیار بد است. تو در اجتماع اجبور نشدی که اگه تو بدی کده باشه جوش غیبت منی تو بال شده باشه که یک نفر دیگه غیبت کده باشی. مواقع ازی عملی اخلاقش پیش نمایا. عملی اخلاق در کجا پیش مایه؟ ای که مور مگه تقوا، ای که مور مگه زهد. زهد دو جای پیش مایه که انسان دنیا را بینگرنه. وقت انسان در کنجک خانه ششته باشه دنیا رش ننگرنه، زرخبر که دنیا رش ننگرنه بگه ما زاهد استم. ای خود زهد نشد. زهدی است که واقعا مال دنیا روی برید تاوبال شنه. نشیب و فراز های دنیا روی برید تو باید تو با وجود از بای خود خو امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیه السلام را حفظ کنی. یا علی مدد. من اجتماع انسان فهمیده مشته. لہذا پروردگار عالم انسان را یک موجود اجتماعی خلق کرده تا منیزی اجتماع بای انسان چیکار شونه از خول ذات خبر شونه. مو بسیاری از مو منی ذات خود دنیا مای و منی ذات خود از دنیا بوری از منی ذات خو بور نمشنی. پروردگار عالم اجتماع را اشتک تور چیکار کنه از منی ذات تو بور کنه. بسیاری از صلاحیت انسان منی اجتماع بر روی کار مایا. منی اجتماع فهمیده مشته یک آدم رشوت خور است یا نه. منی اجتماع فهمیده مشته که یک آدم گبگبی مردم را اهمیت میده یا نمیده. منی اجتماع فهمیده مشته که وقتی روی بروی انسان فقر باید از خاطر کارهای حق انسان کارهای حق را ادامه میده یا نمیده. در کنجا کی خانه گبا فهمیده نمشنه. منی فردی زندگی گبا فهمیده نمشنه. ان اکرمکم عند الله اتقاکم در کجا فهمیده مشنه. منی اجتماع فهمیده مشنه. ما 100 سال اینجی زیر منبرها بیشتم تقوا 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 اما در مورد وظایف اجتماعی منی وظایف اجتماعی داخلش نشتم. این تقوا ما هیچ صورت پرکتیس نمیتونم پرکتیس. این اجتماع است که انسان مایا منیشی طول مشنه، انسان غربال مشنه، انسان ناخالصیاشی از بین مورا. خب این ضرورت اجتماعی انسان را که پروردگار عالم انسان را یک موجود اجتماعی خلق کرده، این ازدواج مای چیکار منه؟ یک حصه از ضرورت را پورا منه. انسان را از منی فرد بور کده منی اجتماع میره. انسان تا که تنها است خود چی او ذات چی درباره دیگه فکر نکنم. مثلا یک اولاد ریزه او چی سوچ منه؟ او سوچ منه نان مدر تیم میلاو شونه، کلایم استری کده باشه، یونیفرم استری کده باشه، نان در تیم گرم شده باشه، او در نمزی دایره گردش منه. این جوان ها است اینا بای مویای خو برابر خو پرفیوم خو زده باشه، کلا خو ټایټ کڑکدار استری شده کاټن اینا منی امزی منی ذات خو دیگه درباره گو چیز فکر نکنم. دیگه چی مشنه ما ایگو ذمہ داری اکسترا دارم، میگو وظیفه اکسترا دارم، هیچ دازو وادیا نیست. پروردگار عالم میگه تا یک حد را سیان تو میرنگا بیا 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 در یک لیولی که رسیدی تو باید چیکار شونی؟ تو باید از منی ذات خو برشن. از بعد تو صرف کالای از خود باید سوچ نکنی، کالای اجتماع را باید سوچ کنی. یک نفر دیگه منی زندگی تو مایی که چیکار شونه از بعد تو باید او را هم ضروریات چر مد نظر بگیری. از این پیش هر چی که دل تو میماد تنهایی فیصله مکدی. امشب گفتی بایی بوری که دوستا اجوا اوچال بوری، امشب گفتی دبی اوچال بوری، امشب گفتی یک جای بوری، اینجی بوری، امشب کو بوری، امشب بوری طرفی نارانو کاغان رایشونی. از بعد پروردگار عالم میگه تا یک استیج رسایی اما از یک استیج بعد باید تو چیکار کنی؟ از خواهشات نفسانی از خود خبر شونی. اگر میخوای یک کاری کنی باید که یک فرد دیگه مشوره کنی، باید ضرورت از او مد نظر بگیری، باید مشکلات از او مد نظر بگیری، از او مشوره گرفته ضروریات از او مد نظر اشته چیکار شونی از او بعد باید تو یک فیصله کنی. تو میگه از یک فرد چی بدلی منه؟ از اجتماع بدلی منه. اونجا تو چیکار مشنی؟ اونجا تو مجبور مشنی. بله تو لازم است که یک گلوک خواهشات خو باید قربان کنی برای اینکه اجتماع حفظ شونه. چیکار منه؟ بنیاد از زیر میله که یک اجتماع امام زمانی تیار شونه. واقعا او ازدواج را که امروز ما ازدواج چی خیال منی؟ ما خیال منی ازدواج یک کاری است
کمی که عرسی، خینا، نکاح، رشکش، خوشحالی، خلاصه زرق و برق این میست. از بعد یک 3 روز خوشیه، از بعد 30 سال دیگه چیه؟ غمیه. 30 سال دیگه باید 20 روزی و 20 سازی. مو اینیر خیال کده اینی ازدواج است. ازدواج حقیقت چی نیه. بعضی هم که بزال کده دیگه حالی تا آخر را کشکو بندری دول را میخواه دیل تو نمیخواه باید کشکش کده که زیادم ایر ازدواج نمگه. ازدواج چی است؟ ازدواج یک اگریمنت عاشقانه است که یک نفر دو فرد واحد از من خول خبر مشنما یک اجتماع را تشکیل میده. از او بعد خواهشات از خود فقط مد نظر نمیگیره، از او بعد فقط ضروریات از خود مد نظر نمیگیره، از او بعد سلسله قربانی‌ها شروع میشه، سلسله ایثار شروع میشه. این اجتماع است که زندگی انسان را مایا خوبصورت منه. یک آدم من فرد باشه تمام روز بخوره، تمام روز خواو کنه، تمام روز خواهشاتی نفسانی خپوره کنه، باور کن لذت زندگی از بین زندگی از ختم میشه. این جوانهای یورپ که بسیار از جوانهای ازمو خواهش است که یک جوان یورپی تیار شونه. بسیار از جوانهای ازمو بیچارگو خبر نداره دیگه، یک گروه حقایق خبر نداره. اونا فقط چیز را دیده، اونا فقط فیلمار دیده که منیج نشان میده که یک بچه که در یورپ کچمش نه دل چی بخواه بوره چکر بیزنه، دل چی بخواه امروز اینجی بوره اونجی کمپینگ کنه، اینتا بیلدینگ ها، اینتا خانه، اینتا گاڑی ها، اینی چیزار دیده. این میگه یار والله چی زبردست هر گاڑی دل تو بخواه بوره از بانک لون بگیر خریده میتونی، هر خانه دل چی بخواه رفته خریده میتونه. اینا نی هسته. اینمی جوانای غربی که دمزی فرض کو عیاشیا و آسایش ها زندگی خود تیر مونه، امروز در شدت من زندگی که خلا محسوس مونه، خالی بودن محسوس مونه. یار من زندگی ای دنیا در امور آسایش نمیده، ای دنیا در امور سکون نمیده. چرا؟ چون سکون زندگی من یک حقیقتای بالاتر از حقیقتای مادی است. سکون زندگی من چی است؟ او آدمی که من زندگی خو ایثار و قربانی داره نسبت به از آدم بسیار زیاد پرسکون و من برای زندگی بسیار زیاد ارزش قائل است. او آدمی که من زندگی هیچ قسم ایثار و قربانی نداره. یک آدمی که اهل ایثار است اون نسبت به یک انسانی بخیل زندگیش بسیار زیاد لذت بخش است. ایربور تجربه کن. این حقیقت است که زندگی انسان را ما چیکار منه لذت بخش منه. پروردگار عالم در ذریعه ازی عهد و پیمان در ذریعه ازی بسیار کاری مقدس چیکار منه میخواه انسان را از ذات چی بر کنه و انسان را آماده کنه برای اجتماع. اول یک نفر مایه من زندگیش، من زندگی زن شوهر مایه، من زندگی شوهر زن مایه. از بعد پروردگار عالم اینا چیکار منه نسل عطا منه. از بعد هم جذبه ایثار و قربانی زن واقعا دیدنیه دیگه. انسان برای هیچ کس اونقدر ایثار و قربانی نمیده اونقدر که برای اولاد خمیده. یعنی اوج ایثار و قربانی را لذت انسان در کجا محسوس میتونه؟ من زندگی اجتماعی، من خانواده، من ازدواج. اوج ایثار و قربانی را لذت ایناس خود لذت ها داره، لذت های معنوی داره. اینا را انسان در کجا چی مایه این ضرورت انسان را پورا منه؟ ازدواج مایه این ضرورت انسان را پورا منه. و چقدر در خوبصورتی واقعا پروردگار عالم ترسیم منه. مگه تو خال که تو از منه خول خود رو میخوای برشونی که یک آدمی نو میخوای زندگی شروع کنی، ما چیکار منم؟ ما من زندگی که تو محبت قرار مودت قرار میدم، من زندگی تو رحمت قرار میدم که دو لفظ فقط درباره اهل بیت علیهم السلام من آیت ها استعمال شده، مودت و رحمت. پروردگار عالم میگه ما من زندگی این قدری کار تو مقدس است، این قدری کار زمینه سازی کلان است برای روحی است و برای ترقی روحی است که ما بین عزیزان و شوهر مودت قرار میدم، رحمت قرار میدم. تا چیکار شونه؟ اینا بیتن یک زندگی اجتماعی را شروع کنه و از خول خبر شونه باید طرفی روحانیت و طرف عالم بالا پرواز کنه، طرف عالم بالا پرواز کنه. پس یک از ضرورت های انسان چیست؟ یک از ضرورت های انسان زندگی اجتماعی است که پروردگار عالم این ضرورت انسان را اینجی پورا منه، اینجی پورا منه. وقتی یک آدم برای زن و بچه قربانی داد، وقتی یک آدم عادت کرد برای قربانی دادو و زباد مایا برای دینم قربانی میده و زباد مایا برای دیگه هم قربانی میده، برای دیگه هم. پس یک کار اوتر دیزاینینگ کده پروردگار عالم این ازدواج را که زمینه چیز را فراهم منه، زمینه پرواز اجتماعی انسان را فراهم منه. امو کاری که امام حسین علیه السلام کرد، امو کاری که از خاطر از او کار مو شما امروز اینجا جمع شده. مو شما امام حسین علیه السلام برای چی قربانی داد؟ برای اجتماع قربانی داد.
امام حسین علیه السلام برای از مو و شما قربانی داد. اب شهادت امام حسین علیه السلام با چیزی که انسان همایا و عمده برای از اونا قربانی داد، برای از اونا امام حسین علیه السلام قربانی داد که اجتماع چیکار شونه؟ اجتماع حفظ شونه. یک صلوات بخوان بر محمد و آل محمد. یک صلوات خانه کم پیش پای. یا رسول الله، یا صلی علی محمد. دیگه این ازدواج چیکار مونه؟ این ازدواج ما این ضرورتی انسان را پورا مونه. یک صلوات خانده کم پیش پایین. الله صلی علی ما متردرو شما زحمت نمیدم از پشت اشاره مش نخواستم اگه باز مرد رو کوش منو نه مگه جای تنگ شده پیش مؤمنین مایا هر حال جای کم مش. خب بعد یک از دیگه ضرورت های انسان چی است؟ یک از دیگه ضرورت های انسان که انسان ای قدرت و ای طاقت منیش است که انسان کمالات را میخواه. انسان کمالات را میخواه. خبر دارین دیگه امی اگر کم بیشتر انسان فکر کنه، کم بیشتر انسان سوچ کنه، زندگی از خود انالایز کنه. انسان همیشه من زندگی چیز را میخواه؟ خوب سے خوبتر را میخواه. ای یک از دوستامو شو این سوال دیادی محمد امیر جواب بدم در این تاپیک ما مربوطه. پرسان که شما هر شب بعد از مجلس آخر دعا منین که اموات از مور که اهل بیت محشور کنه. چرا ما دعا نمونه که اموات از مور که عام آدمای خوب محشور کنه؟ چرا اهل بیت خو معصوم است، اینا بیرال غیر معصوم است. چرا که از اونا دعا منی؟ دیگه جواب شمی است که انسان همیشه از منی خوب و خوبتر همیشه انتخابی چیز را مونه؟ خوبتر را مونه. انسانی فطرتن پروردگار عالم انسان را میرنگا خلق کرده که انسان همیشه خوبتر را میخواه. من دنیا هم انسان میرنگا است. مثلا پیش شما یک دانه موبایل آیفون 10 اشته باشه، آیفون 13 پرو مکس، شما کدام شی بال منین؟ 13 پرو مکس را بال منین. چرا؟ چون بهتر است، خوبتر است، این فانکشنایش بهتر است. انسان ذاتن پروردگار عالم انسان را امیرنگا خلق کرده که انسان کمالات را میخواه و هر چقدر کمالات زیادتر باشه انسان زیادتر خواهان از او و خواهش از او کمالات منی وجود چی پیدا میشه. پس انسان را پروردگار عالم ایرنگا خلق کرده که انسان همیشه پس کمالات میگشته. امزو خاطرم منی دنیا هر چقدر که انسان را دنیا ملاو شونه انسان سیر نمونه. چرا؟ چون از دنیا کده بالتر کمالات موجود است. امزو خاطر دنیا هیچ وقت انسان سیر نمیتونه، لذت های دنیا هیچ وقت انسان سیر نمیتونه، چون انسان همیشه کمالات بالاتر و بالاتر و بالاتر را میخواه. صرف او کمال انسان را سیر میتونه که از او بالاتر یگو دیگه کمال وجود نداشته باشه. او کمال انسان سیر مونه که از او کده بالاتر یگو دیگه چیز نباشه. دنیا منش مومین گرنی از دنیا موجوده دنیا کده آینده دنیا از کده بالاتر است. هر چیز امروزنا دنیا از دیروزنا دنیا کده د بسیار حواله بالاتر است. امزو خاطر امروزنا آدما برای صبحانه دنیا که است میتفا و جدل منه. چرا؟ چون انسان فطرتن کمالات را میخواه، بهتر سے بهترتر را میخواه. خب این کمالات را کی مایا انسان را کمک کنه که انسانی کمالات را زوجه و همسر انسان مایا انسان را کمک کنه که چیکار کنه انسان این کمالات را حاصل کنه. پروردگار عالم میگه این سفری حاصل کدو این کمالات یگو در سفر است که در تنهایی بسیاری آدمان نمیتونه در تنهایی این سفر را منش کامیاب شنه. امزو خاطر منی روایت ها میگه اکثر اهل النار العذاب، اکثر جهنمیا کی است؟ اونایی است که ازدواج نکرده. به ازدواج ها اکثر جهنمیا را به ازدواج ها. معنای روایت چی است؟ معنای روایتی است که منی از سفر کمال تا که همسفر نباشه چانسیز زیاد است که انسان در سفر ناکام شونه. چانسیز زیاد است چون انسان مختلف کمزوری‌ها داره، انسان مختلف ضعف‌ها داره، انسان مختلف نقایص داره. یک نفر باشه که باید چیکار کنه دست یک دیگه خور بگیره، اگر این تا پرید اوش بگیره و جمع کنه، اگر اوش تا پرید ایش بگیره و جمع کنه و سهارا بده و موتیویت کنه. امزو خاطر من سفر دنیا مگه تنها سفر کدو چیه
چیه؟ چیه؟ جاهلیه؟ تنها سفر کدو چیه؟ ما دیگه زی بعدم کنه مجلسای واپس باید هر سال بایم کنه مجلسای بخوانم چون این پوینت رو ما گفته بودم من یک پیرار سال بود که خلاصه کی بود تنها سفر کدو کراهت داره، مکروه، انسان باید تنها سفر نکنه، کراهت داره انسان تنها سفر کنه. بهتر است که من سفر باید یک هم سفر باشه. چرا؟ چون سفر از خود نشیب و فراز داره، سفر از خود مسائل داره. دیگه اگر آدم بیتنه باید من سفر چی باشه؟ هم سفر داشته باشه، چون سفرها از خود نشیب و فراز ها داره. یک هم سفر باشه که انسان باید چیکار کنه؟ کمک کنه دستایش بگیره و مدد کنه من یزو نشیب و فراز ها. منیزی سفری کمالات هم انسان چیه؟ منیشی نشیب و فراز ها مایا، رکاوٹ ها مایا، شیطان ها مایا، نفس ها مایا، انانیت ها مایا. یک نفر باشه که باید چیکار کنه؟ انسان را موتیویت کنه، انسان را جذبه بده، دست انسان را بگیره. در یک سفر ناجور مشنه همراهی از او هم سفر از او که است تیمارداری منشه، دوایی میده، شده گولی میده، خیال چیر میلتاو بهبود پیدا کنه. اما یک نفر که اگر تنها سفر مونه، یک ناجوری بلش بایا، یک خدا نخواسته گو بهر حال ناجوری به تنها باشه، کس نیه علاج چر کنه، ممکنه جان خور از دست بده. سفر زندگی ما میرنگ است، سفری که انسان طرفی کمال پروردگار عالمی انسان را خلق کرده، ایمان بالکل امیرنگ است. که منش شیطان استادی های خورمونه، شیطان تلوار گرفته ده جای جای چیله های شیطان تلوار گرفته، وار اگر برابر شد دیگه چانس نمیده، چانس نمیده. لہذا انسان یک هم سفر میخواه. در سفری کمالات پروردگار عالم چیکار کرده؟ این خوبصورت و مقدس رشته رشته که دو نفر او رنگا منیز نه بوند تیار مشنه، او رنگا رابطه و تعلق منیز نه تیار مشنه که منیز سفری کمالات و سفری بندگی چیکار کنه؟ یک دیگه خور بگیره، مدد کنه. امزو خاطر ما جایی که نکاح میخوانم حتما این نکته رو میگم. تو مقصد ازدواج چی است؟ مقصد ازدواج است که زن و شوهر دست یک دیگه خور بگیره، هم سفری بندگی پروردگار عالم تیار شونه. بسیاری از زن و شوهرها زندگی چرا یک لذت بخش زندگی نیست؟ چون اصلا اونا متوجه کمالاتش نیه که موزی همسفر است کمالات را حاصل کنی. اونا متوجه چیه؟ اونا متوجه فقط یک نیاز انسان است، نیازی نفسانی انسان متوجه. خلاصه مشنه ازدواج منیمزی نیاز و ضرورت نفسانی انسان، شهوانی انسان منیمزی ما محدود مشنه. لہذا مینگرنی از کمالات خبری نیه. زن خور متاسفانه غلیظ انداز کوی مونه، زن خور غلیظ انداز الفاظا برش استعمال مونه، زن خور بے عزت مونه. مطلب از یہ کہ متوجه کمالاتش نیه. ای دا وهم گمان از دیش نیه که ما ای همسفر را برای کمالات اردم، ای را اردم که ای مر مدد کنه که ما کمالات را حاصل کنم. اصلا دازی وادیه نیه. امزو خاطر مینگرنی بعضی غلیظ زبان استعمال مونه، بعضی واقعا بعضی از خواهرها مکرر در مکرر شکایت مونه که شوهرای ممور دو میزنه، شوهرای ممور دوی ناموسی میزنه. چقدر واقعا آدم پس باشه که زن خور دوی ناموسی بزنه، زن خو کیسته ولیش غلیظ زبان استعمال کنه. اصلا از پیش امام حسین علیه السلام تیر نشده، از نزدیک اهل بیت علیهم السلام تیر نشده. یک آدم که ما نسبت خانواده خو، نسبت زن خو، یا مثلا یگو زن نسبت شوهر خو غلیظ زبان استعمال مونه، شوهر خو بدیعش مونه، شوهر خو غیبتایش مونه، شوهر خو ابرو ریزیش مونه. دو طرفه ای اون از نزدیک اهل بیت تیر نشده، از نزدیک مقصد حیات اونا تیر نشده. امزو خاطر دا قصه کمالات نیه. اونا مقصد چیه؟ چیه؟ دل خور سکون بیدی، دل خور ٹھنڈک بیدی. و بسیاری آدم متاسفانه زندگی خو منیش امزی خاطر لذت نمبره که اونا اگر ازدواجی زندگی رو تیر مونه، از خاطر چی؟ دا او انداز تیر مونه که دل چی خنک شونه. سوخته میشه از برو سوخته مای سوخته گیر، ولی اسکی تامنه ولی از لاچار زنی که البته بعضی اش لاچاره، بعضی اش مردا لاچاره بیچاره گو هر دو قسم است. برای ازو زن یا برای اولاد یا برای اینا واقعا نشان میده که اینا از نزدیکی کمالات تیر نشده. لہذا من یزی سفری بندگی و سفری کمالات پروردگار عالم یک هم سفر قرار میده تا این ضرورت انسان را، این نقص انسان را و این کمزوری انسان را پروردگار عالم پورا کنه. خب زیاد وقت شمار نمیگیرم. یک نکته دیگه گفته زحمت های شمار تمامونه. بعضی از دیگه ضرورت های انسان چی است؟ انسان ضرورت داره که مسلسل چیکار شونه؟ تذکر داده شونه. این ضرورت من انسان ها وجود داره که انسان را مسلسل باید گفته شونه.
مسلسل انسان را باید یادآوری شونه. برای چی؟ پروردگار عالم نماز را روزی 5 دفعه اشته. میتونید خدا بگه 17 رکعت نماز صبح که از خواب بلند شدی فرش هستی، 17 رکعت نماز صبح گاه بخوان تا الله ایشاور جان تو خلاص. پایش لازم نی لازم وضو بگیری، بای مسجد لازم نماز بخوانی، دکان را بند کده، شټر دکان تا گراکار تور بدی، ایش لازم نی 17 رکعت صبح بخوان. بیا پورا روز خو پروردگار عالم خبر داره که انسان این قدر ضعیف است. خدا موږ دغه باندې قرآن موږ وخلق الانسان ضعیفا. خداوند متعال انسان را ضعیف خلق کرده. این انسان کمزور است. این انسان پیشی 50 دیگری درجه حرارت طاقت نمیره، نالو فقان چی برمشنه. این انسان درجه حرارت از زیرو اگر د منفی میرسه، انسان نالو فقان چی برمشنه. این بیچاره قدر کمزور است. باید جکیټا و باید پټوار لپیټ کنه. خداوند متعال انسان ما ضعیف خلق کرده. این انسان بسیار ضعیف است. در مرحله ابتدایی اگر بلیغ کار نکنه، لحظه ضعف انسان را خداوند متعال خبر داره کمزوره. این ممکنه در یک نامحرم روی برویش باید چیکار اوسان چی خطا شونه، این بوره زندگی خود برباد کنه. این بسیار ضعیف. امزو خاطر شیطان میتونه داسانی رو گمراه کنه. در یک وسوسه بسیار از جوانها اگر گناهونه باور کنه، یک مختصر وسوسه شیطان است. چی میگه؟ آخر نه دفعه می گناه کنه، آخر نه بسیار معمولی وسوسه شیطان. ایش زحمتش نه ما دا گوش میگه آخر نه دفعه این میگه خود چیگه سر صبح تو با اون این دفعه هم دل را خونو کنه، هم غیبت هم زی آدم را کنه، از سر صبح خدای دیگه نمونو. انسان این قدر ضعیف است. امزو خاطر پروردگار عالم نماز را در 5 وقتش ده، در 5 وقتش ده که انسان بار بار باید چیکار شونه؟ بار بار بگی ایاک نعبد و ایاک نستعین، بار بار بگی مالک یوم الدین. بار بار خدا میخواد دیات تو بده که قیامت است، قیامت را یاد کو. بار بار خدا میخواد تو تذکر بده که مرگ است، مرگ را یاد کو. این مرگ چیکار کنه؟ انسان ضرورت داره که مرگ بار بار یاد کنه. امروز خاطر اهل بیت میگه مؤمن یک از نشانی‌هاش این است که روز 20 دفعه مرگ یاد کنه. چرا؟ چون انسان تذکر ضرورت داره. باید قیامت را یاد کنه، باید ضعف از خود یاد کنه. وقتی فهمید آن یار بله مرگش بروسه نیه، امین دفعه که الله ما میخوایم گناه کنیم ممکنه دوران امزی گناه بمرم. این تذکر انسان چیکار منه؟ بیدار منه. تذکر انسان را ملا هادی سبزواری یک از کلان فلسفرایز متیر شاید شما نام شنیده باشین. یک بسیار از کلان فلسفرا تیر شده. ملا هادی سبزواری بسیار از کلان علما تیر شده، بسیار متقی، بسیار پرهیزگار. یک روز یک نفر پیش خبر میره که ایگو کس است در قبرستان نیمشی منی زمین است، نیمشی بروی زمین است، رویش طرف آسمان است. هر کس هر چیز موگش را ای توجه نمونه، ای توجه نمونه. ایمای پیش ازی مینگر نه هر کس هر چی میگه واقعا میگه او در قصهش رویش طرف آسمان است. یا اخیر پیش مای خود خو معرفی منه کی است بیرا لویر میشناخت. مگه چی چیز باعث شده که تو ایرنگا ای کار را کدی؟ مگه مرگ باعث شده. ما مرگ یاد منم دنیا را مینگرم دنیا در جای جایشی بریز مت تلگشته، در جای جایش اگر ما کم غفلت کنم پای ما من تلگی دنیا فساوش ده عمر کده خود خو برده غرق کده ډوب کده، در جای جای دلدل دنیا است. مگه لہذا اون مرگ را وقتی ما مد نظر میگیرم، مرگ وقتی طرفش توجه منم، مگم بای رای حل می است که انسان چیکار شونه بای نی رنگ خود منی قبر که شور خورده نتنی، فقط توجه تو طرف آسمان باشه، فقط توجه تو طرف پروردگار عالم باشه. ملا هادی سبزواری که بسیار از کلان بزرگان است، این حالت و این گبزی آدم خب خودش تمام روز قرآن میخونه، خودش تمام روز احادیث میخونه، اما باوجود از او چیکار منه؟ این تذکری از آدم ملا هادی سبزواری را منقلب منه، حال زیر بدلی ونه. یمین گرنه که واقعا دنیا میرنگ است، حال چی بدلی مشنه و حال چی منقلب مشنه. این ضرورت انسان را پروردگار عالم اشته چیکار کده؟ برای انسان که همسفر اشته پروردگار که بار بار انسان تذکر بیده. البته عالی تنش نه که حالا زیبات بس ده یکو مسئله گرفته دیگه بس صبح تشاو گفته بورا صبح تشاو جنگ را میندازن، فساد میندازن، قصر خوب نمونه. این گفتوها منظور ما است که از خود خوب بس طریقه داره. خدا که ما میگه اگر تو یکو کسی میخوای تذکرم بدی، در طریقه تذکر بدی، در طریقه از خود خو
شرط و شرایط داره، اونا را باید رعایت کنید. نشنا صبح تشابس گفته بوری تو به نمازی تو به نمازی تو به نمازی آخر سبدا منم رای منم بور خانه بابی خان ما به نماز دزی او دا طریقه شه د حسابی شرط و شرایط چی باید دیگه پروردگار عالم این ضرورت انسان را هم ذریعه چی پورا مونه ذریعه ازدواج پورا مونه. واقعا این نکته ها را اگر مد نظر بگیرد چقدر زندگی شیرین میشه. از زبان انسان بد نمیلگه که زن انسان تذکر میده بالچ نماز بخوان خو بد گبنیه بعضی در بر مخرس وقتا مش نبازیه تو کی است مرموگی بالچ نماز بخوان. پروردگار عالم یک از چیزهایی که من ازدواج مد نظر در امی است که زن تو تذکر بده، شوهر زن خور تذکر بده که به حجاب خور خیال کو ممکنه او د غفلت گرفتار شده باشه، د دیکادکی دنیا د دیکادکی دیگه غافل شده باشه از حجاب. پروردگار عالمی رشته ازدواج رو شوهر را قرار داد تا تذکر بده زن خور. عزیزم خانم ما اینی مسئله را رعایت کو، تو به حجابی نکنی این رنگا یک دیگه خود تذکر داده چیکار کنه ای سفر زندگی را و سفر بندگی را منیشی کامیاب شد. دیگه پروردگار عالم واقع یا لی یا لی یا لی مدد حق ہے. دیگه اینی رنگ د خوبصورتی پروردگار عالم این رشته را قرار داده تا این رشته باید ضرورت های از مورا و به هر حال اون نیازهای انسان را پورا کنه تا انسان بتونه او مولا علی کی ایدئال خو قرار داده او امام حسین علیه السلام را که ایدئال قرار داده بتونه مثل از او سفر کنه و از او نزدیک سے نزدیکتر شونه نزدیک سے نزدیکتر شونه. دست توسل دراز من طرفی اهل بیت عصمت و طهارت یک مختصر ذکر توسل و زحمت های شما را تمام منم. برحال از این شبهای تذکره قافله دربدر امام حسین علیه السلام است که چطوری قافله دربدر دزی شبها سفر را تیر منه. الله اکبر چقدر کوشش شد که اهل بیت علیهم السلام را تحقیر کنه، چقدر کوشش شد که اینا را تابیز نه. مگر وقتی که قافله در دربار شام میرسه یزید صورتهای ازی اسیرا را مینگرنه سرها پر از خاک، صورتها پر از خاک، پایه‌ها و کالاها پر از خاک، زخمی سرها ولی نیزه بلند است. یزید خوشحال میشنه مگه دیدی خدا شما را چیز رنگا ذلیل کرد، نعوذ بالله دیدی خدا کده شما چیکار کرد. مگه یک سپاهی دیست خو بلند نه یزید را مگه اجازت است یک گپ بگم. یزید مگه بگی چی میخوای بگی؟ مگه بشرط که از ما وعده کنی که جانی از ما امان باشه. این گپ شاید خوش تو نه اگر این گپ را ما میخوایم بگم. شاید یزید مگه جان تو امان است بگی. مگه دمی را مو اینا را هر چقدر که میتونستی کوشش کنی ذلیل کنی. الله اکبر. کی را میخواست ذلیل کنه؟ زینب کبرا سلام الله علیها را. کی را میخواست تحقیر کنه؟ سکینه سلام الله علیها را نازدانه امام حسین. مگه هر چقدر که مو درا کوشش میکنی اینا را تحقیر کنی، اینا را تابیز نی. مگه یک ریزه 4 ساله از نه قدر باوقار بوده که این قدر باوقار بود که کد وقار از خود اینا اولچا مور ذلیل میکرد. اینا این قدر کوشش کرد که اهل بیت علیهم السلام را تحقیر کنه، اهل بیت علیهم السلام را کوشش کنه که اینا را تحقیر کنه. تمام زمینه ها را فراهم کرد. وقتی قافله میرسه دان دروازه کوفه اینا را روک منه، اینا را متوقف منه. امام سجاد بی زینب کبرا سلام الله علیها را میگه اما جان خبر داره اینا مور برای چی روک کرده؟ خبر داره اینا مور چرا اینجی مدت طولانی متوقف کرده؟ اینا مور نمیخوایم آرام کنی، اینا مور از خاطر روک کرده تا بازارها را سجاو کنه، تا مردم را جمع کنه. و این مردم چیکار کرده؟ وقتی که اهل بیت علیهم السلام وارد بازار کوفه بشنه مردم مای خنده مونه، ولی حضرت زینب سلام الله علیها برای اسیرها خنده مونه. اینا را کد خنده های خود تحقیر مونه، اینا را کد خنده های خود تحقیر منه. و زینب کبرا سلام الله علیها که وقتی میخواست از مدینه رئیسونه با افراد مدینه و مردم مدینه گریه میکرد. دی جدایی زینب کبرا را برداشت نتونستن گریه کردن. اما ای چی رنگ مردم است وقتی من زینب کبرا من کوفه مایا این مردم خنده منه. ولی زینب کبرا وقتی که از من مردم تیر مشنه در یک جای بازار مایا این قافله را روک منه. این قافله را که روک منه زینب کبرا سلام الله علیها کد یتیمای اهل
اهل بیت یک گوشه مای میشنه مردم وقتی باز یا رهندیل است باز یا دل چی موس زبریزی طفل های ریزه وقتی مینگرنه اینا پایاشی زخمی است وقتی مینگرنه اینا صحیح راه رفته نمیتونه از وجه زخمها وقتی مینگرنه اینا بدن چی پرخون است دل چی موس است یک کنیز مای یک قطره نان میره پیش یک از اولادهای اهل بیت علیهم السلام این نان رمیده شده الطفل ریزه نان را گرفته پیش بی بی زینب سلام الله علیها مایا یک وقت بی بی مگه مو صدقه نمخری مو خاندانی حسمت و طهارت است مو خاندانی اهل بیت است این کنیز کی نان تقسیم کرده بود مایا پیش بی بی مگه صدقه نی است این صدقه نی است بخورین مایا فورا پیش مالکان خو مالکان چی مایا پیش بی بی زینب سلام الله علیها مگه بی بی جانی صدقه نی است یک منتی است یک نظری است که ما یک حاجت دارو حاجت خدا بارگاه پروردگار عالم پیش کدو که ما حاجت ما پورا شنازو خاطر این نظر رمونو بی بی سلام الله علیها پرسان من چی حاجت داری این زنی که خدمت بی بی حاضر شده مگه بی بی جان یک حاجت دارو مو در ریزگی که گلیای کوفه یک بی بی داشت نامش زینب کبرا بود یک مولا داشت نامش حسین ابن علی بود بسیاری سالها شده اینا مدینه رفته بسیاری سالها شده مو زیارت زنا محروم است در بارگاه پروردگار عالم نظر کنو که اگر یک زمینه فراهم شده ما بی بی خود زیارت کنو یک زمینه فراهم شده ما مولای خو حسین ابن علی را زیارت کنو خدایا ما نظر منو مگه یک مرتبه بی بی سر خوربال منه ای مومنا حاجت روا شده اونو سری که ملی زمین گرنی سر حسین ابن علیه اونو دیگه سری که مینگرنی سری علی اکبره و این زمین را که مینگرنی این کسی که روی بروی دوست زینب کن ألا لعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون خدای به حق محمد و آل محمد اسلام و مسلمین و تشیع سر بلند بفرما کفر و کفار و منافقین و تکفیریت را نیست و نابود بفرما با آمادگی از مدت ظهور امام الزمان علیه السلام تعجیل بفرما اتفاق و اتحاد رمنی مومنین روز افزون بگردان مومنین مومنان ذوی حقوق از ملتمسین دعا جمع حاضر بانیان مجلس خدمت گزارای دین خدمت گزارای عزاداری و عبدالله الحسین علیه السلام هرچی مشکلات و گرفتاریات در برطرف بفرما هرچی حاجات در برآورده خیر بفرما هرچی مریض در مریضای زیجم مریضهای مؤمنین مؤمنات اونایی که مخصوصی التماس دعا گفته اونایی که پرچی رایمونه اونایی که در دل چه ناسته اونایی که برایش خصوصی سفارش شده به حق قلب پریشان حضرت زینب کبرا سلام الله علیها شفای عاجل و کاملتا بفرما جوانهای از مورد شر شیطان محافظت بفرما جوانهای از مورد دنیا و آخرت کامیابی نصیب بفرما جوانهای از مورد سن ازدواج رسیده به حق اهل بیت زمینه ازدواج آنها را فراهم بفرما سفر مسافران را بی خطر بفرما خدایا اسرای ملت جعفریه او اسیرهایی که بیگناه قید است به حق اسیری اهل بیت جلد از جلد رهایی نصیب بفرما این قلیل عبادت ها و توسلات را تمام از مو به حسن وجه قبول بفرما ثواب از مجالس د مرحومین از مو برسان مرحومین از مرکز اهل بیت محشور بفرما داخل برای تمام مرحومین جمع حاضر مرحومین مؤمنین مؤمنات علماء شهداء و رفا رحم الله من قرأ الفاتحة مع الصلوات ربنا تقبل منا انك انت السميع الدعاء ولقبولیت طاعات عبادات اعمال عزاداریها بر محمد و آل محمد صلوات